سلام به شما، خوش اومدین به ویدیوی دوم از کانال من. همونطور که به شما گفته بودم در این ویدیو قصد دارم که به شما بگم که اصلا HTML چیه و به چه دردی میخوره و چه کاربردهایی داره و غیره. به خاطر همین من از یک منبع‌هایی که خیلی خوب و معروف هستن مثل W3 School که به شما توصیه میکنم حتما بهش سر بزنید و همچنین سولرن که یک سایت بسیار خوب برای یادگیری هست، یه منبع‌هایی رو در آوردم تا به شما بگم. خب بریم شروع. What is the HTML? HTML چیه؟ HTML stands for Hypertext Markup Language. H مخفف hyper، T مخفف text، M مخفف markup، L مخفف language. پس در کل میتونیم اینطوری معنی کنیم که HTML مخفف Hypertext Markup Language. حالا میخونیم Unlike a scripting or programming language that uses scripts to perform function, a markup language uses tags to identify content. یعنی برخلاف زبان‌های برنامه‌نویسی یا برنامه‌نویسی‌هایی که از اسکریپت برای انجام عملکرد استفاده می‌کنن، مثل زبان‌های C# یا C++ و غیره، این زبان از تگ‌ها برای شناسایی محتوا استفاده می‌کنه. من برای چی گفتم مثل C# یا C++؟ چون یه آشناییتی داشته باشیم با این زبان‌ها، وگرنه داخل متن ما اینو نداریم. خب ببینید ما انواع زبان‌های برنامه‌نویسی داریم، مثل جاوا که برای مثلا اندروید برای برنامه‌نویسی‌های اندروید از جاوا و کاتلین بیشتر استفاده میشه، مثل جاوا، کاتلین، پایتون و غیره که اینها زبان‌هایی هستن که در واقع به شما بگم با استفاده از تگ شناسایی نمی‌کنن. تگ چیه؟ حالا داخل آموزش HTML همه اینا رو به شما توضیح میدیم. در واقع بهتره اینطوری بگیم که این زبان‌ها از اسکریپت ها پیروی میکنن. کسایی که مثلا یونیتی یاد گرفتن یا با C# کد زدن تا حالا میدونن که چند تا اسکریپت میسازیم و هم دیگه لینکشون میکنیم تا اون برنامه اونجوری ما میخوایم عمل بکنه. ولی HTML اینطوری نیست و از تگ ها برای شناسایی محتواش استفاده میکنن. بریم به صفحه بعدی ببینیم چه اتفاقی میفته. The web structure یعنی ساختار وب. هر سایتی که شما میرین داخلش از یک ساختاری ساخته شده. کلام میخونم The ability to code using HTML is essential for any web professional. Acquiring this skill should be the starting point for anyone who is learning how to create content for the web. یعنی چی آقا؟ یعنی توانایی کد نویسی با استفاده از HTML برای هر حرفه‌ای از وب ضروریه. یعنی چی آقا؟ یعنی تو هر نوع سایتی بخوای بسازی اگه HTML بلد نباشی نمیتونی اون سایت رو کامل کنی. و در اینجا ما میگیم HTML یک زبان استراکچره یعنی ساختاره. درست شد؟ حالا مدرن وب دیزاین یعنی طراحی مدرن وب. HTML همونطور که گفتم استراکچره یعنی ساختاره. این خیلی مهمه. حالا CSS پرزنتیشنه یعنی چی آقا؟ پرزنتیشن یعنی ارائه. ولی من اگه بخوام به نوعی راحت‌تر و آسان‌تر به شما بگم HTML به تنهایی خوب نیست. یعنی شما فقط اگه HTML بلد باشین و به سایت بنویسید سایتتون زیاد باحال نمیشه، یعنی بهتره بگیم اصلا باحال نمیشه و بعد از یه چیزی استفاده کنیم به نام CSS کاری که میکنه به سایت ما زیبایی میده که ما مثلا قشنگتر میشه سایت ما. و یا اینطوری هم یا میتونیم از CSS استفاده کنیم یا از بوتسترپ هم خیلی خوبه. بوتسترپ حالا به شما میگم از چه چیزایی استفاده میکنیم برای اینکه کار کنه جلوتر در آموزش بوتسترپ که قرار خواهد داده شد. پس فعلا به اون کار نداریم. CSS یه زبونه برای زیباسازی سایت و همچنین JavaScript behavior یعنی رفتارها. JavaScript کار رفتارها رو انجام میده. این خیلی مهمه. یعنی شما اگه فرضاً بخواید یه سایتی طراحی بکنین که میاد مثلا یه سایت نمره دهی، یه سایت امتحان، فرضاً میگین که آقا اگه این از این سایت خارج شد تقلب در نظر بگیر و سایت رو براش ببند، آزمونش رو کنسل کن. این داره به چون ما الان داریم به سایت میگیم که چه رفتاری بکنه. این رفتار در سایت ها با زبان جاواسکریپت انجام داده میشه. PHP or similar backend یعنی چی؟ PHP یا زبان های مشابهش
در واقع به شما بگم برای بک‌اند داره کار میکنه. یعنی چی؟ یعنی پشت صحنه. یعنی چی آقا؟ یعنی حالا وقتی برسیم به PHP بیشتر در این مورد ما توضیح خواهیم داد، ولی PHP فقط تا همین جایی بدونین که به یک سرور وصله کافیه. و همچنین CMS همونطور که داریم میبینید که CMS Content Management مدیریت محتوا رو به عهده داره. و همونطور که میبینین یه سایت های دیگه هم مثل من هستن که گفتن HTML is easy to learn. HTML راحت میتونین یادش بگیرین. به خاطر همین اگه شما به زبان برنامه نویسی سایت علاقه دارین حتما این دوره رو دنبال بکنید، چون که در طول این دوره ها ما قراره چیزهای بسیار خوبی به شما یاد بدیم که برای ساختن سایت به دچار مشکل نشین. و اگه شما حمایت بکنین ما HTML5 هم به شما یاد خواهیم داد. تا ویدیوهای آینده، خدا نگهدار.